بسم الله الرحمن الرحیم. پدیده شناسی عرفانی. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. فصل ششم، طب عرفانی. پدیده شناسی قرآنی بیماری. صفحه 51. 105. چرا انبیا و اولیای الهی دچار اشد امراض و بلایا می شوند؟ این حاصل نزول طوفان بادی به نام روح است که البته بادی از جانب بهشت و وادی آب و برودت است که وجود را خاک زدایی و آتش زدایی می کند. روح می نشیند و آتش و غبار بر می خیزد و این است زندگی مخلصینی که به هیکل نوری می رسند و جمال هو می شوند و اسوه هو الله احد. 106. روح در زبان قرآنی از ریح به معنای باد است و لذا هر باد و بر باد رفتگی و مرض و بلایی حاصل نزول درجه ای از روح است که غایت این نزول منجر به دریافت کتاب خدا و قرآن و حکمت و علم لدنی می شود. 107. قبلا در رساله ای نشان داده ایم که جهان هستی ذاتاً از باد و برباد است به معنای واقعی کلمه، همانطور که جهان هستی و هر موجودی یک حجم باد کرده است که در پایان جهان بادش خالی می شود و به قول قرآن روح به سوی او عروج می کند در روزی که 50,000 سال برای بشر به طول می کشد و در پایان این روز جمال او آشکار می گردد که جمال نوری روح است. 108. باد بودن که به صورت امراض و بلایا بر بشر نازل می شود هم باد آدمی را خالی می کند تا جمال روح را از انسان آشکار سازد، زیرا بین انسان و خداوند جز غرور وجود آدمی حائل نیست و این غرور که تماماً باد است با طوفان امراض خالی می گردد. 109. در روایات اسلامی می‌خوانیم که به امر خداوند لشکریانی از ملائک و شیاطین گل آدمی را سالها لگد کردند تا بادش خالی شود و آماده خلقت شود تا انسان کامل پدید آید. این لگدمال شدن به صورت امراض و بلایا و عذابهای نعمانی و ظلمانی است که بر انسان فرود می آید و فرود آورنده‌اش یا ملائک هستند یا شیاطین. 110. در حقیقت امراض به مثابه لگدمال شدن آدمی به واسطه ملائک و شیاطین است که ملائک آدمی را به سوی بهشت میبرند و شیاطین هم به سوی دوزخ، آب و آتش، و این دو عنصر پاک کننده در طبیعت است. 111. پس بدین صورت بایستی امراض را باد ضد باد هم نامید، بادی که هستی را پدید آورده و علت بود است و بادی که یک بار دیگر باد بودن را بر باد می دهد. 112. بادی که بود شده و بادی که بود را به نابودی می کشاند تا جمال وجود را آشکار کند. 113. آدمی از بدو نطفه و تولدش تا مرگش چیزی جز باد شدن و بر باد رفتن و تهی از باد شدن نیست در قبر. 114. کل عالم هستی از ازل تا ابد چیزی جز نزول و عروج باد یعنی روح نیست به قول قرآن. 115. آنچه که در این رساله می‌خوانید نه افسانه است و نه شعر و مثال، تماماً علم و عرفان و قرآن و حقیقت انسان در جهان است که عمری با تمام وجود تجربیده ام و اندیشیده ام و بوده ام و اینک حدود 15 سال است که غرق در گردباد و طوفان و باد بودنم
و هرچه فهمیده و نوشتم حاصل این بادهویی است که در جانم افتاده و مرا تا ذرات سلول هایم برباد می دهد و مجموعه آثارم چیزی جز گزارش این گردباد نیست. من چشم این گردبادم. 116. حکیمان قدیم و از جمله بقراط و جالینوس و بوعلی مرضی به نام غمباد را می شناختند که اساس همه امراض است. کل این رساله به نوعی شرح و تفسیر این غمباد است که باد بودن است و غم نابودن. 117. همه امراض به نوعی منبع و علتی جز غم ندارند و این امراض به مثابه برونافکنی این غم است، برونافکنی باد غم. 118. همه غمها غم برباد رفتگی است، پس هر غمی یک باد ضد باد است که برباد رفتگی را جبران می کند و از بطن نابودی به وجودی برتر و جاودانه می رسد. 119. آن که تسلیم برباد رفتگی می شود و تصدیقش می کند و حقش را می داند از فنا، بقای جاوید می یابد و این اساس عرفان درمانی است که قبلا شرحش نموده ایم. 120. بسیاری از امراض هستند که درمانگر امراض مهلکترند به لحاظ جسمی یا روحی و اگر انسان بر این امر معرفت یابد هرگز به جستجوی درمان بر نمی آید. 121. آنچه را که بشر مدرن بیماری می نامد درمان است و آنچه را که درمانگری می نامد مبارزه با سالم سازی ذاتی وجود انسان است. و لذا طب مدرن یک مالیخولی است که منشأ تولید امراض لاعلاج و ویرانگر است، همچون ایدز و ایبولار و آنفولانزاهای جدید. 122. امراض مؤمنان را به خدا میرساند و کافران را به ایمان. 123. طب مدرن و دوزخی محصول گریز انسان مدرن از سلامت روح است که او را به دوزخ می کشاند و به واسطه آتش درمان می کند. 124. کمال سلامت رسیدن به یگانگی بود و نبود است و دیدار با جمال این یگانگی. بنابراین محمد مصطفی نخستین انسان سالم کامل است و لذا شریعت او شریعت سلامت است، یعنی اسلام. 125. رحمت ذات خداست و قرآن که کتاب رحمان و رحیم است ظهور کمال ذات اوست، همانطور که محمد هم ظهور جمال ذات اوست که رحمتی برای جهانیان است و این اسلام است، یعنی دین سلامت. پس سلامت همان رحمت است. 126. سلامت رحمت است و بیماری هم شقاوت. شقاوت فرود می آید تا رحمت را آشکار کند. 127. وقتی میگوییم سلام یعنی سالم باش، یعنی مهربان باش. 128. به میزانی که جهان مدرن به سوی شقاوت می رود بیمارتر و لاعلاجتر می شود. این بیماری تنها علاج شقاوت است، پس سلامت بخش است. پس انواع امراض و عذابهای مدرن تنها راه بقای بشر بر روی زمین است تا از فرط شقاوت خود را نابود نکند. این بیماری ها مظهر رحمت خدا بر بشر کافر است، زیرا قلوب شقی و سنگ شده قادر به دریافت لطف و محبت خداوند نیست. 129. بزرگترین بیماری عصر جدید نابودی سیستم ایمنی بدن انسان است که به واسطه ویروس ایدز رخ نموده است. پس ویروس ایدز ویروس نابود کننده امنیت حیات و هستی انسان در قبال عدم است.
این همان تهاجم جبارانه عدم به وجود انسان است که وجود را به مهلکه عدم می کشاند. این هجوم هوی ازل است به انسان ماده پرستی که در مادیت به انقباض و ثقل تا سرحد نابودی رسیده است. این تهاجم عدم است به وجودی که در محاق عدم افتاده است. پس این نبرد بین دو عدم است، عدم الهی و عدم بشری. حاصل نهایی این نبرد پیدایش نور ایمنی یعنی ایمان است. 130. قبلا گفته بودم که انسانی که ایمان داشته باشد حتی با تزریق ویروس ایدز هم به این بیماری مبتلا نمی شود، یعنی سیستم ایمنی وجودش خدشه‌دار نمی شود. یکی از خوانندگان این مقاله سؤال کرده بود که اگر من این کار را کردم و مبتلا شدم چی؟ گفتم معنی آن این است که ایمان نداشتی به آنچه که گفتم. و او در پاسخ گفت که من به ایمان خودم اطمینان دارم ولی به حرف شما اطمینان ندارم. گفتم که اگر ایمان می داشتی دچار شک نمی شدی، زیرا کسی که از ایدز می ترسد یعنی از مرگ می ترسد و این یعنی بی ایمانی. 131. هراس از ایدز مرگبارتر از ویروس آن است، همانطور که فقط ترس از مرگ است که مرگبار و عذاب دهنده است و خود مرگ زنده کننده و نجات بخش است. 132. ویروس ایدز ویروس ضد رابطه است، مثل همه امراض مسری، زیرا رابطه انسان مدرن به غایت بیمار و مرگبار و شقی شده است و این ویروس درمانگر روابط بشری است تا قطع رابطه موجب احیای رابطه شود. 133. همانطور که طلاق هم یک بیماری است، آنگاه که رابطه زناشویی بر آستانه نابودی باشد رخ می‌دهد تا رابطه احیا گردد و لذا آنان که تن به طلاق حق نمی‌دهند و به شکنجه یکدیگر ادامه می‌دهند نابود می‌شوند، زیرا وجود آدمی مخلوق رابطه است. 134. همانطور که سرطان به مثابه امپراتوری و کودتای سلولی بر علیه فرد سرطانی است، هجومی از جانب عدم به سوی وجود انسانی است که بر آستانه نابودی است. عدم می آید تا وجود را از نابودی برهاند و احیا کند. 135. منطق سرطان منطق خودخوری انسان است در غایت خودپرستی و عین امپریالیسم سلولی است که بر علیه صاحبش قیام کرده است. 136. و این است که امروز پیشرفته ترین روش مبارزه با این امپریالیسم سلولی همانا بمباران اتمی این امپریالیست تنی است و این عین خودکشی و خودبراندازی به غایت شقیانه بشر نسبت به خویشتن است که فقط مرگ را هزاران بار زجرآورتر و شقیتر و شیطانیتر می سازد و لحظه ای هم بر عمر فرد نمی افزاید، در حالی که حتی یک سرطانی هم به واسطه درمان اتمی نه درمان شده و نه مرگش به تعویق افتاده است، ولی بشر مدرن از این درمان دوزخی به واسطه عذاب النار رهایی ندارد و گویی عذابی واجب از طرف خداست که از آن گریزی نیست. و هر کسی که شاهد شیمی درمانی است به وضوح می‌بیند که این عذاب النار است و از آن رهایی نیست. 137. شیمی درمانی و رادیواکتیو درمانی دقیقاً به مثابه بمباران کردن اتم‌ها و سلول‌های تشکیل دهنده بدن انسان است و ایجاد یک طوفان و قارچ اتمی در بدن انسان است و این نوعی برباد دادن هستی انسان به واسطه تکنولوژی هسته‌ای است. این بادی به غایت آتشین از طبقه هفتم دوزخ است که ذرات هستی انسان را تا مغزش می سوزاند.
این ظهور عذاب النار از دوزخ تکنولوژی هسته‌ای است. این نبرد انسان امپریالیستی اتمی بر علیه خویشتن خویش است. این تنها راه نجات انسان نابود شده است. 138. فقط نابودی است که میتواند انسان را از نابودی برهاند. یعنی فقط هو میتواند انسانی را که خلیفت الله در عالم خاک است برهاند. هو به یاری الله در عالم خاک آمده است تا هو الله احد شود، زیرا به قول حضرت رسول اکرم جهان هستی و عالم وجود بر قل هو الله احد استوار است. 139. جهان هستی با انفجار بزرگ آغاز شد که بزرگترین طوفان و گردباد مطلق بود از ذات عدم. این نیز تصدیق نظریه باده است که ذکرش رفت. 140. جهان هستی با انفجار عدمی آغاز شد و گویی با انفجار اتمی به پایان می رسد. آن به دست خدا و این به دست انسان و اول و آخر یکی است. 141. در قرآن کریم می‌خوانیم که خداوند انسان را با دو دستانش و با نگاهش به نیم نظری آفرید و نیز طبق احادیث معتبر اسلامی می‌دانیم که جهان هستی دست خدا و چشم خداست. یعنی خداوند به واسطه جهان و جهانیان است که انسان را می آفریند در هر لحظه ای. پس انسان مخلوق رابطه اش با جهان و جهانیان است، یعنی وجود همان رابطه است. پس سلامتی یا بیماری انسان در جریان خلقتش حاصل کیفیت رابطه انسان با جهان و جهانیان است و انسان تا به کمال خود نرسیده و انسان کامل و خلیفه خدا نشده است کما بیش بیمار است. بیماری همان نقص در خلقت است و آدمی هم طبق کلام خدا شاهد بر خلق خیشتن است و در خلق خودش خداوند را یاری می دهد، همانطور که فرمود یاری دهید مرا تا یاری دهم شما را. به میزانی که این یاری انسان خالصانه و صادقانه و مسئولانه است، جریان خلقت انسان به سلامت به پیش می رود که کمال این سلامت همان کمال خلقت است و انسان سالم همان انسان کامل و خلیفه خداست. 142. در قرآن کریم می‌خوانیم که راز بهشتی یا دوزخی شدن هر انسانی مربوط به دوستی او با دیگر انسان هاست. دوستی با انسانی صدیق موجب به بهشت رسیدن است و دوستی با انسانی کذاب هم منجر به دوزخ می شود و این دو نوع خلق شدن است: خلقتی سالم و خلقتی بیمار. 143. پس دوست سالم موجب سلامت است و دوست بیمار موجب بیماری است و انسان سالم انسان صدیق است و انسان بیمار هم انسان کذاب است. 144. انسان سالم همان انسان مسلمان و تسلیم امر خداست و انسان بیمار هم انسان یاغی و کافر است. 145. در حقیقت دوست صمیمی و محرم اسرار هر کسی به مثابه دست خدا و چشم خداست که او را می آفریند و این آفرینش متقابل است. 146. این است که در قرآن و حدیث داریم که چون 2 یا 3 نفر مؤمن صدیق همدل شوند، خداوند در آن رابطه حاضر است و آنها را می آفریند. 147. همانطور که روابط دوستانه کافرانه و ریایی موجب حضور شیطان است و انسان به دست و نگاه شیطان آفرینده می شود و این آفرینشی بیمار است.
148. به هر حال تا انسان کامل نشده بیماری حضور دارد، منتها اگر روابط با دوستان مؤمنانه باشد، این بیماری هم نعمانی و هدایت بخش و تکامل وجود است و در غیر این صورت ظلمانی و دوزخی است. 149. خداوند آدمی را به دست و نگاه دوستان هر کسی می آفریند. اگر این دوستان مشرک باشند، طبق کلام خدا نجس هستند و لذا خلقت آدمی آلوده می شود و بیمار. 150. خلقت و تکامل آدمی از بدو خلق هستی آغاز شده و تا قیامت کبری و بلکه پس از آن هم ادامه دارد تا انسان کامل شود و خلیفه خدا گردد. 151. این خلقت از همین دنیا یا دوزخی است یا بهشتی. بهشت و دوزخ دو کارگاه خلقت انسان است که همین جهان هستی است که برای یکی بهشت و برای دیگر دوزخ و درجات آن است که آدمی خود یکی از این دو نوع کلی خلقت را به اراده و اندیشه خود انتخاب می کند. 152. پس حکمت و طبابت و شفا و درمانگری و امراض بخشی لاینفک از جریان خلق شدن انسان است. 153. بنابراین حکمت و معرفت بشری تماما علم خلقت خیشتن است و میزان مشارکت و نظارت و یاری انسان در خلق خیشتن است. 154. انسان به میزان حکمت و معرفت خیش خلقتی رحیمانه و لطیف برای خود رقم میزند، خلقتی سالم و بهشتی. 155. میزان خلقت سالم و بهشتی همان تسلیم بودن در قبال اراده و فعل پروردگار است که از جهان و جهانیان بر او القا می شود و این خلقت اسلامی است که بر سلام استوار است. 156. پس سلامتی تحقق و تجلی سلام است که از اسمای الهی می باشد و این خلقتی مختارانه است که در نقطه مقابل خلقت دوزخی قرار دارد که تحقق جبار است که از اسمای الهی است. ولذا رسول اکرم می فرماید که اهل جبر اهل دوزخ است. کسی که به زور خلق می شود و هستی می یابد یعنی عدم پرست است و میل به ظهور ندارد و این خلقتی ریاکارانه و جبارانه است که اساس امراض ظلمانی و زجرآور است. 157. به بیان دیگر مقاومت انسان در خلق شدن علت العلل امراض ظلمانی و عذاب آور است و این خلقت غیر اسلامی است که در آن سلام و سلامت نیست. 158. پس آن را که دوست صمیمی و محرم اسرار خود می‌دانیم منشأ سلامت یا بیماری ماست، زیرا در هر رابطه ای خواه ناخواه یکی امام و دیگری مأموم است و امام از اسمای پروردگار است که این امام یا رحمانی و یا ظلمانی است. 159. قرآن کتاب آفرینش است که برای مؤمنان شفا و رحمت و هدایت است و برای کافران هم ضلالت و خسران است. و این کتاب را علی علیه السلام بهترین کتاب طب برای بشر نامیده است. 160. یعنی قرآن کتابی است که انسان از روی آن خود را می آفریند به دستان و نگاه خداوند. 161. یعنی خلقت انسان تماما قرآنی است، خواه ناخواه و آگاه و ناآگاه، و کتابی جاری است هر آن، زیرا خلقت امری جاری است. 162. در دعاهای ائمه اطهار علیه السلام می‌خوانیم که ای آن که اسمش دوا و یادش شفاست،
چون یاد خدا جز به واسطه یکی از اسمای او ممکن نیست، لذا اسم او به مثابه داروست که شفا می بخشد. 163. و اما در قرآن کریم مکررن می‌خوانیم که یاد خدا جز در دل ممکن نیست و یاد ذهنی خدا شرک است که همان یاد هوای نفس و نیاز خویش است. پس اگر یاد خدا در دل رخ دهد موجب دارو و شفا می گردد، وگرنه همه آدم ها به هنگام بیماری و درد و بلا او را صدا می کنند و حاصلی عاید نمی شود و دعایی اجابت نمی گردد. 164. و اما چگونه اسم او در دل موجب شفا می شود؟ 165. در قرآن کریم کانون مرض و سلامت دل آدم است، همانطور که کانون همه صفات دیگر هم دل است. پس بایستی در دل تحولی رخ دهد تا شفا حاصل شود. 166. همانطور نمازی که قلبی و با حضور روحانی نباشد نماز نیست و بلکه عین نفس پرستی است و نمازگزار را با شیاطین محشور می کند و موجب ضلالت مضاعف است، زیرا خداخواهی ذهنی به زعم قرآن همان شرک و ظلم عظیم است، یعنی موجب ظلمت و گمراهی بزرگ است و این است مصداق فویل للمصلین. 167. همانطور که یاد خدا در ذهن شرک و ظلم است و خودپرستی، یاد او در دل عین تحقق توحید است به معنای یگانگی خدا و انسان. زیرا در حدیث آمده که هر که خدا را قلباً یاد کند خدا با او هم نشین است، یعنی خدا بر جای او قرار می گیرد و این واقعه خلافت است که عین توحید است و این موجب شفا می شود، زیرا واقعه یگانگی هو و الله است که همان یگانگی وجود و عدم است و لحظه ای جاودانگی در وجود آدمی رخ می دهد و این امر موجب شفای امراض است، زیرا همه امراض مربوط به عرصه تحقق خلقت انسان قبل از رسیدن به کمال و مقام خلافت اللهی است. 168. یاد قلبی خدا در هنگام بیماری و بلا یک توفیق اجباری و اضطرار است که از برکات امراض است که آدمی خدا را با تمام وجود و اعماق دلش صدا می‌زند و توحید را تجربه می‌کند و این تجربه موجب شفاست و شفا حجتی بر واقعه توحید و حضور خدا در انسان است. 169. چرا در مواقع امراض و بلایای شدید یاد قلبی خدا میسر می شود؟ زیرا کانون بیماری از دل است و لذا انسان از منشأ بیماری خیش یعنی دل است که او را صدا می کند و او هم جز در دل اجابت و درک و حاضر نمی شود، چون طبق حدیث دل خانه خداست. 170. دل فقط خانه خدا نیست، بلکه می تواند خانه شیاطین و اجنه و هر کس دیگری هم باشد و کسی که دلش با غیر خدا اشغال و تسخیر است قادر به یاد قلبی خدا به هنگام بیماری ها نیست و چون این کسی اگر برای دعا و شفاعت به نزد یکی از ذاکرین برود چه بسا موجب شفایش می گردد. و ذاکر کسی است که قادر است که خدا را در دلش یاد و حاضر نماید و این غیر از وردگوست که مردم جاهل برای شفای امراض به نزدش می روند که معمولا آدمهای شیطان صفت و جن زده هستند و رفتن به نزد آنها موجب پیچیده شدن بیماری هم می شود. و پیامبر اسلام می فرماید کسی که به نزد غیبگو و رمال برود کافر است. 171.
برخی با رفتن نزد دعانویس و وردگو دچار تغییر احوال می شوند، زیرا به قلمرو به شیاطین و اجنه رفتند و لذا فکر می کنند که شفا یافتند، در حالی که بیماری و گرفتاریشان پیچیده تر و جنونی تر شده است و به تسخیر شیاطین و اجنه آن فرد در آمدند. 172. دیدار با مرد خدا موجب یاد قلبی خدا می شود و لذا این دیدار بهترین روش شفاست، زیرا سلام از اسمای الهی است که در دل بیمار موجب سلامت او می گردد. 173. هر آنچه که دل آدمی را آتشین و شقی نماید موجب بیماری می شود، مثل حرص، شهوت، خشم، کینه. 174. یأس یکی دیگر از علل پیدایش بیماری است، زیرا یأس موجب ورود ابلیس در سینه آدمی می شود و عذاب و نار را پدید می آورد که اساس همه امراض است. 175. هرچه غیر خدا در دل آدمی موجب بیماری و عذاب است، معشوقه، همسر و فرزند، مال و جاه و قدرت و غیره. فقط خدا و ولی خدا در دل موجب سلامت است و شفاعت. 176. ترس نیز از عواملی است که دل آدمی را دائما به ضعف می‌کشاند و از علل بیماری است و فقط یاد خداست که ترس را می‌زداید. 177. ایمان که همان یاد و حضور خدا در دل است اساس ایمنی وجود انسان است، زیرا خداوند وجود جاوید و سلامت مطلق است و هراس نابودی را از وجود می‌زداید. 178. امروزه انواع بیمه ها و مخصوصاً بیمه درمانی از علل شیوع و پیدایش بیماری در بشر مدرن است، زیرا جای یاد خدا را میگیرد و لذا افراد بیمه بسیار بیشتر بیمار می شوند و خود بیمه ها کانون های الغای امراض در عصر جدید هستند و تبلیغ بیماری محسوب می شوند. 179. امراض عرصه رسیدن انسان به مقام رضا هستند که مقام انسان کامل است و وجود کامل، زیرا عدم در مقابل وجود مقاومت می کند و امراض سخت عدم را راضی به پذیرش وجود کامل خدا در خود می سازد، یعنی هو را به عرصه الله می کشاند و غیب را به عین می آورد و انسان را مظهر اسمای الهی می کند. 180. بیماری و رنج و عذابها آدمی را راضی به فنا می کند و در این مقام رضای فناست که هو به عنوان ذات ازلی فنای حق رخ می نماید و این ظهور الله است و یگانگی فنا و بقا. هو الله احد. 181. به تجربه تاریخی می‌دانیم که اکثر بزرگان علم و دین و اندیشه و هنر و معنویت از دوران کودکی تا به پایان عمر با انواع بیماری و رنج‌های جانکاه دست و پنجه نرم کردند. این شامل حال انبیا و اولیا و عرفا و علما و شعرای بزرگ می باشد. رنج جسم موجب تعالی روح است، فقر مادی موجب غنای معنوی است و این یک قاعده بشری است که به قول حافظ ناز پرورده ها به جایی نمی رسند. بودا، سقراط، حلاج ابن سینا، بایزید، مسیح، مریم، محمد و از متأخرین هم کسانی چون داستایوفسکی، چخوف، کافکا، نیچه، ونگوک، شوپنهاور، کیرکگارد، بتهوون و امثالهم حجت‌هایی بر این ادعایند. 182.
بیماری آدمی را به سوی مرگ و نیستی می‌کشاند و در این وادی است که حیات و هستی جاوید یعنی خداوند درک و کشف می‌گردد. ابتلای هستی به نیستی قلمرو بیداری روح انسان است. 183. اگر نبرد با بیماری در عصر جدید منجر به پیدایش امراض مهلک‌تر شده است، حق بیماری است، زیرا تا بیماری به حقش در بشر نرسد نمی رود و حق بیماری همانا رضای بر فناست، زیرا بقا بر فنا استوار است. هر که بر فنای خود راضی شد لایق بقاست. 184. بیماری ها به لحاظی حاصل نسیان آدمی در عدمیت خیشتن است. امراض ذکر عدمند. 185. خلقت اولیه انسان از رحمت مطلقه خداست و آدمی درباره اش اراده و انتخابی نداشته است و لذا درباره اش دچار سهو و نسیان می شود و از وجودش غافل می گردد. امراض یک بار دیگر آدمی را بر آستانه عدم می کشانند تا این بار وجود را انتخاب کند و قدر بداند و حقش را ادا کند. 186. پس نسیان آدمی درباره اصل عدمیش حاصل نسیان او درباره وجود نقد خویش است. امراض حاصل نسیان هستند، نسیان وجود. 187. انسان به میزانی که بر عدم خود واقف است وجود دارد و بیماری عنصر خود آگاهی وجودی است. 188. بنابراین علم طب و درمانگری در اسلام چیزی جز شریعت محمدی و معرفت توحیدی نیست که کتابش هم قرآن است. قرآن کتاب سلامت است و رحمت و شفا. 189. و از آنجا که در قرآن می‌خوانیم که این کتاب شفا و رحمتی برای مؤمنان است، برخی از کافران و جاهلان کاغذ و مرکب آیات قرآن را دارو فرض کردند و دعانویسی و رمالی و بخش عظیمی از خرافات در جهان اسلام برخاسته از این جنون است، از جمله ورد و فوت کردن آیات. 190. شفای قرآنی دارای دو وجه است: شریعت عملی و شریعت نظری. 191. شریعت عملی از جنبه شفای امراض حکمی کاملتر و صریحتر از درک حضور مخلصین و اولیا و حکیمان الهی ندارد. 192. و اما شریعت نظری درباره شفای امراض حکمی صریح تر از ذکر قلبی خداوند ندارد که البته کار ذاکران است. 193. هرچه که مرضی لا علاجتر و زجرآورتر باشد هستی بخشتر است و گاه بیمار بر اثر این مرض قادر به درک و دیدار با پروردگار می شود. 194. شاقه ترین و مهلک ترین امراض سریع ترین راه رسیدن به خداوند در ذات خیشتن هستند. 195. اگر علی علیه السلام در هر چه که مینگریست خدا را میدید، به یک لحاظ به واسطه درد و باد و طوفانی بود که در جان و تنش افتاده بود که پس از رحلت رسول و همسرش این بیماری او را در چاه‌های کوفه به خدا رسانید و لذا در بسیاری از این چاه‌ها خون علی علیه السلام دیده میشد و نعره‌های دردش در این چاه‌ها در نیمه شب‌ها به گوش شب زنده‌داران می‌رسید. 196. خون دل خوردن که اصطلاحی سهوی شده است بیان یکی از بیماری‌های اهل عشق و عرفان است که در بیان پزشکی همان زخم معده و خونریزی درونی است که اکثر اولیای الهی و عارفان به آن مبتلا بودند، از جمله پیامبر اسلام و علی علیه السلام و فاطمه زهرا.
رخ زرد عاشقان از این خون دل خود خوردن است. تب‌های حیرت آور سالهای آخر رسالت محمد مصطفی از این خونریزی داخلی بود که به همین تب از دنیا رفت. 197. نعره های علی علیه السلام در دعای جوشن کبیر که خدایا مرا از این آتش برهان، دال بر تب مشابهی است که تن و جان و روان علی را می گداخت که آتش نفس مریدان در دل امام بود، چرا که امام نفوس مریدانش را در خود حمل می کند و این راز هدایت مریدان در وجود امام و پیر است. بیماری مردان خدا از ایثار و شفاعت و ولایت آنان است درباره مردم. 198. حضرت رسول می‌فرماید که دینداری در آخرالزمان به مانند حمل آتش است، چرا که در آخرالزمان که دوزخ آشکار شده و اکثر قریب به اتفاق مردمان کافران و اشقیا و دوزخیان هستند، زیستن در میان مردم برای اهل ایمان عین زیستن در قعر دوزخ و آتش است، چرا که دل مؤمن چون گل لطیف است و تاب آتش ندارد. ولذا حضرت علی علیه السلام سنت زندگی مؤمنان آخرالزمان را سنت اصحاب کهف نامیده است که برای حفظ دین خود بایستی از مردم خارج شوند و مؤمنان بایستی گرد هم آیند و به دور از جوامع فاسد و دوزخی زندگی کنند، زیرا کافران در این دوزخ نمی سوزند چون قلوبی سنگی دارند، ولی مؤمنان می سوزند. ولذا مؤمنان آخرالزمان تا زمانی که در میان مردم هستند رنجور و در خطر از دست دادن ایمان خویشند. 199. بخش عمده امراض ویژه آخرالزمان نتیجه رزق دوزخی و صنعتی است که ارزاقی آتشین هستند که تن را رنجور و دل را کافر می کند، مثل مواد پتروشیمی در تغذیه، همانطور که رسول اکرم نفت را غذای اهل دوزخ نامیده است. پس ترک تغذیه دوزخی یکی از ارکان بهداشت و درمان آخرالزمان است و روی کرد به تغذیه طبیعی. 200. در قرآن کریم هم فرق رزق بهشتی و دوزخی همان فرق غذای طبیعی و مصنوعی است و خداوند مؤمنان را شدیداً متذکر می شود تا از غذاهای نقد و موجود در طبیعت بهره گیرند. و امروزه اساس بحران سلامت حاصل فقدان غذای طبیعی و آب طبیعی و هوای سالم طبیعی است که در شهرها موجود نیست. بنابراین مهاجرت مؤمنان از شهرها به سوی روستاها و در آغوش طبیعت زیستن از اهم واجبات برای حفظ دین و ایمان در آخرالزمان است، زیرا عقل سالم در بدن سالم است و ایمان هم حاصل عقل